سلام دوستای عزیزم، خیلی خوشحالم که همراه من هستید. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید. در منطقه الهیه و خیابون فرشته تهران هستیم. اگه یادتون باشه تو ویدیوی قبلی خیابون فرشته رو قدم زدیم و همونطور که بهتون قول داده بودم قرار شد چند تا از مراکز خرید رو بهتون معرفی کنم. تو این ویدیو سراغ یه مرکز خرید لوکس میریم که امیدوارم توضیحاتش براتون مفید باشه. دوستان اگه قصد دارید با اماکن دیدنی و مدرن مثل موزه ها، پارک ها، مراکز خرید و بازارهای محلی و سنتی ایران بیشتر آشنا بشید، لطفاً پیج من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. ویدیوهای زیادی هم تو پیج هست که اطلاعات خوبی رو در اختیارتون میذاره. از حمایت شما ممنونم. بوتیک مال ملل در محله الهیه تهران و منطقه یک شهرداری تهران قرار داره و یکی از مراکز خرید لوکس تهران محسوب میشه. این مرکز خرید زیبا با معماری بی‌نظیر در 9 طبقه ساخته شده. مساحت تجاری این مجتمع 3600 متر مربع هستش و حدود 50 واحد تجاری در اون فعالیت میکنن. یکی از خوبیای اینجا اینه که 4 طبقه پارکینگ داره و حدود 140 خودرو ظرفیت اون هستش. وجود پارکینگ تو خیابون پرترددی مثل فرشته واقعا مهمه. 4 طبقه دیگه فضای تجاری محسوب میشه و 1 طبقه هم مخصوص رستورانه. بوتیک مال ملل مجموعه‌ای متنوع از لوکس‌ترین برندهای دنیاست و کالاهایی مثل پوشاک، کیف و کفش، لوازم دیجیتالی، طلا و جواهرات، مواد غذایی و عطر رو میتونید با بهترین کیفیت‌ها اینجا خریداری کنید. بوتیک مال ملل یکی از 32 فروشگاه لباس در منطقه الهیه تهرانه و همونطور که میبینید طراحی جذابی داره که اونو نسبت به فروشگاه‌های اطراف متمایز کرده.
همونطور که اول ویدیو هم مشاهده کردید، بوتیک مال ملل رستوران و کافی شاپ های بسیار لوکس و خوبی هم داره که میتونید بعد از خرید با نوشیدن قهوه و یا خوردن غذا از لحظاتتون لذت بیشتری ببرید. لینک آدرس دقیق این مال توی توضیحات قرار داره که با کلیک کردن روی اون میتونید از طریق گوگل مپ مسیریابی کنید. خوشحال میشم اگه با لایک ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید و مثل همیشه همراه من باشید.